سلام، خیلی خوشحالم در خدمت دوستان هستم با جلسه 127 ما با کتابی و معرفی کتاب کایروس اثر نویسنده آلمانی خانم جنی ارپنبک. این کتاب به فارسی ترجمه نشده و هیچ کدوم تا اونجایی که من اطلاع دارم هیچ کدوم از کتابای خانم ارپنبک هنوز به فارسی ترجمه نشده، برای همین هم من کتابو تنهایی خوندم و تنهایی دارم ارائه میدم. خانم جنی ارپنبک سال 1967 در آلمان متولد میشن، در آلمان شرقی و همچنان تو اون محل زندگی میکنن. خودشون به شوخی میگن که منزلشون الان یه جای دم مرز آلمان برلین شرقی و غربی، که یعنی برلین شرقی رو دارن و یه چشمشونم به برلین غربی هستش. ایشون در خانواده متولد میشن که تقریبا همه نویسنده بودن. پدرشون فیلسوف، فیزیکدان و نویسنده هستن. مادرشون هم مترجم زبان عربی هستن و مادر بزرگ و پدر بزرگ پدریشون هم هر دوتا نویسنده های فعال بودن و مکاتبه خیلی داشتن تو این خانواده و تمام این مکاتبات رو خانم جنی ارپنبک نگهداری میکنه. یک آرشیو خیلی معروفی داره که منبع داستانهاشون میشه و داستانهایی که نوشتن و داستانهایی که در آینده قراره بنویسن. ایشون میگه که بیشتر رماناشون بر مبنای زندگی خودشون و افراد دور و بر خودشون هست. تقریبا 100% اتفاقایی که واقعا افتاده رو مینویسن. میگن اصلا معنی نداره، اصلا ارزش نداره داره. چیزایی بنویسین که اتفاق نیفتاده و حدود 70% رو هم میگن مربوط به زندگی خودشون و عزیزان اطرافشون هستش. و یکی از تمای مورد علاقهشون آلمان شرقی هستش و میگن که اگه ما آزادی به دست آوردیم، این آزادی برای ما هزینه داشته و هزینهش هم اون زندگی بوده که ما کردیم. و خودشون حالا تحصیلات رسمیشون توی زمینه تئاتر بوده که از تمایی که توی کتاباشون هم دیده میشه، خب تئاتر خیلی پررنگ هستش. و داستان گهن گینگ گگانگن که میشه گو ونت گان ترجمه شده به انگلیسی سال 2015 خیلی ایشون رو معروف کرده و خیلی از کتاباشون به 30 زبان ترجمه شده. و حالا من لیست رو که نگاه میکردم برای من خیلی جالب بود، توی این لیست من زبان فارسی رو ندیدم، در صورتی که کتاباشون به عربی و ترکی هم کشورهای همسایه ما ترجمه شده. سال 2017 هم ایشون مدال افتخاری کشور آلمان رو دریافت میکنن و الان فرد بسیار مطرحی هستن. خب در مورد خود کتاب، این کتاب رو خب من با آلمانی خودم سال 2021 نوشته شده و چند سال بعدم ترجمه شده به انگلیسی که بعد وارد مسابقات بوکر میشه که برنده میشه. داستان در مورد 3 شخصیت هست، یعنی 3 شخصیت رو من توی این داستان دیدم: کاتارینای 19 ساله، هانس 54 ساله و برلین. این برای من خیلی قشنگ بود. این دلیلی هم که من تصمیم گرفتم این کتاب رو بخونم، وقتی یه سری ریویو اینا رو دیدم توی اینستاگرام به خصوص، به خاطر قسمت برلینش بود. یعنی داستان سال 1986 شروع میشه و ادامه پیدا میکنه تا فروپاشی دیوار برلین و بعدش، و این برای من جذاب بود. و وقتی هم که کتاب خوندم خیلی خیلی قشنگ، ولی من به خاطر زبان آلمانی، خب کتابای آلمانی دوره جنگ و چیزای شکلی خب خیلی خوندم، در مورد آلمان هم همینطور نسبتاً، ولی رمانی که این زمان این دوره رو توضیح بده و توضیحاتش بر این مبنا باشه که زندگی افراد چه شکلی تحت تاثیر این تغییر قرار گرفته رو نخونده بودم و برای من این خیلی قشنگ بود. و من حالا یکی دو تا ریویو اومدم دیشب نگاه کنم، دیدم که چقدر متفاوت بود نظر مردم و افرادی که کتاب رو خوندن. به نظر من اولا به ظاهر یک داستان عاشقانه است، ولی اصلا به نظر من عاشقانه نیست. رابطه کاتارینای 19 ساله با فردی که بیش از 30 سال از خودش بزرگتره، هانس،
نشون داده که این رابطه خیلی رومانتیک شروع میشه ولی بعد مشکلهایی سر پاشون قرار میگیره و این رابطه خراب میشه. و بعد دیدم چقدر قشنگ ایشون اومده برای اینکه مطلب جا بیفته، اومده یک رابطه انسانی که ما بیشتر میتونیم باش ارتباط برقرار کنیم، یک رابطه انسانی رو اومده پارالل با اتفاقی که توی برلین داره میفته داره نشون میده. یعنی در اصل این داستان کاتارینا و هانس نیست، داستان برلین هستش و کشور آلمان شرقی با سوسیالیستی، یعنی چه شکلی این حکومت سوسیالیستی به هم میخوره. وقتی که این دو نفر با هم ازدواج که در رابطه ایجاد میکنن، کاتارینای جوان پر از شور، پر از امید برای آینده و یه زندگی، یعنی خواهان یک زندگی قشنگ و پویا و مدرن هستش، ولی هانسی که تو اعتقاد داشته به حکومت سوسیالیستی و خیلی چیزها رو پشت سر گذاشته، خیلی تجربیات تلخی رو داشته از زمان هیتلر و غیره، اینا وقتی که با هم دیگه آشنا میشن، عاشق میشن، خیلی رابطه عاشقانه هست. من اینو این شکلی دیدم، رابطه آلمان با حکومت سوسیالیستی که اولش خیلی قشنگ بود، ولی بعد از یک مدتی اتفاقی که میفته، کاتارینا یک شب یک خطایی میکنه، یک رابطه غیر مشروع داشته، وان نایت فلینگ داشته و هانس متوجه میشه و شروع میکنه به زجر دادن کاتارینا. یعنی هم این ارتباط رو قطع نمیکنه ولی هم هی یادآوری میکنه که تو خیانت کردی به من. و این جدا شدن اینها از همدیگه یک جدا شدن راحت نبوده، یک جدا شدن خیلی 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 آهسته و پر از درد و زجر هست، همون اتفاقی که برای آلمان و حکومت سوسیالیستی میفته، یعنی با هم از هم جدا میشن ولی خیلی دردناک هستش. این که اینو اگه داستان رو این شکلی بخونین قشنگ، در کنارش خیلی چیزا در مورد آلمان و فرهنگ اون زمان هم یاد میگیرین، ولی اگه فقط بخواین این شکلی بهش نگاه کنین که داستانی دختر 19 ساله است که با یه فردی که یه مردی که متأهله و یه فرزند هم داره رابطه غیر مشروع داره و بعد از یه مدتی مرد شروع میکنه به شکنجه دادن زن، اون قسمتاش خیلی اذیت کننده هست، خب خیلی دردناک و یه کتاب سطحیه، ولی قطعا جایزه بوکر بین الملل رو بهش دادن به خاطر معنی خیلی، حالا دو پهلو خیلی عمیقی که این داستان داره. یه قسمت های داستان آره خیلی اذیت کننده است، گفتم مثلا یه جایی که داره اینو زجر میده، آدم عصبانی میشه. یه نفری من دیدم گفته بود که این قسمت ها داشتم داد میزدم به کاتارینا که از این رابطه بیا بیرون. خب دوستاش به کاتارینا گفتن که، یه جملهش خیلی قشنگه، بهش میگن که از زمانی که تو با این هانس میگردی اون برق چشمات رو از دست دادی، آلمان شرقی همینطور، از زمانی که داره با این حکومت سوسیالیستی میگرده با افکار مثلا شوروی سابق، اون برق چشماش رو از دست میده. تمام دوستای کاتارینا میگن این رابطه رو قطع کن، ولی این کارو نمیکنه، دیگه یواش یواش شروع میکنه به مخفی کردن اتفاقایی که توی زندگی شخصیش داره میفته. کتاب خیلی پیچیده است، یعنی کاملا خیلی کامپلکس هستش، خیلی هیوی ریدینگه. اگه شما یه سری اطلاعات داشته باشین در مورد آلمان، در مورد نویسنده ها، موسیقی دانای آلمانی، افراد سیاسی هم آلمان هم شوروی سابق، کتاب براتون خیلی پرمفهوم تر باشه، ولی اگه اطلاعات خاصی نداشته باشین شاید یه مقداری جذابیتش براتون کمتر باشه. من قسمتی که از کتاب خیلی برای من جالب بود و قشنگ بود، یکی این بودش که من در مورد فرهنگ آلمان غربی اون زمان خیلی چیزا دستم اومد. خب مثلا این که قیمت خیلی بالایی که داشت، یه قسمتی کاتارینا دعوت میشه به آلمان غربی برای دیدن مادر بزرگش، میره اونجا، این خیلی دیده قشنگی به ما داد، داره این مقایسه میکنه برلین غربی و برلین شرقی، این که مثلا تو برلین غربی همه دارن راحت حرف میزنن بدون ترس، خب براش جالب بود. اینه که کالاها خیلی راحت پیدا میشه و خیلی ارزون هستش، این که همه چی سانسور نمیشه برعکس برلین شرقی، اینی که اینا باید ویزا میگرفتن و ویزاشون فقط برای یه شهر بوده، اینم خب برای من جالب بود و نمیدونستم. کوکاکولا همه جا هست، ولی در کنارش
فقر هم دیده میشه، این فقری که توی برلین شرقی نمیدید که کسی گشنه باشه، معتادی افتاده باشه، مثلا کسی مثلا نیاز داشته باشه به تن فروشی، چیزی که توی شرق دیده نمیشده ولی توی غرب دیده و شوکش کرد. این مقایسه ها برای من خیلی جالب بودش. مطلب دیگه این که وقتی که فروپاشی دیوار برلین رخ داد و اتفاقی که افتاد، این قسمت هم برای من خیلی جذاب بود، این که میگفتش که ما فکر میکردیم که آلمان شرقی و آلمان غربی دوباره بیان به هم برگردن، یعنی مثلا برلین شرقی و غربی دیوار برداشته بشه و ادامه خواهند داد، ولی این اتفاق نیفتاد. اتفاقی که افتاد این بودش که برلین شرقی هویت خودش رو کاملا از دست داد، اصلا رادیوش کلن همه کسایی که استخدام بودن شغلشون رو از دست دادن و تحت پوشش رادیوی غرب قرار گرفتن. حتی میگفتش که بوی برلین شرقی تغییر پیدا کرد. این خیلی جالب بود، یعنی حتی بو، قیافه، ساختمونا اومد عوض شد، لباس ها عوض شد، خوراکی تو سوپرمارکت ها تغییر کرد، یواش یواش اون هویت خودش رو از دست داد. توی یک از مصاحبه‌ها که گوش می‌کردم جنی ارپنبک میگه که بعضی وقتا کتاب این شکلی که نوشته میشه توسط ما شرقی ها، غرب ناراحته، میگه تا کی میخواین قور بزنین، هی اعتراض کنین که ما چرا هویتمون از دست دادیم، دیگه مثلا بیاین زندگیتون رو انجام بدین. یه سفری میرن مسکو، خیلی جالبه باز دوباره دیده مثلا هانس در مورد مسکو و مقایسه‌ای که میشه. در مورد بافت خود کتابم بگم، من خود بافت کتابو خیلی دوست داشتم. اول از آخر داستان شروع میشه، یعنی داستان اینجوری شروع میشه که هانس مرده و یه سری کارتونای پر از، یعنی جعبه های پر از مدارکه که به ارث میرسه به کاترینا بعد از سالهای خیلی طولانی، و با باز کردن این جعبه ها که عکسش هم رو این کتاب هست، با باز کردن این جعبه ها تمام خاطرات برمیگرده و داستان گفته میشه، و در انتهای جعبه اول و جعبه دوم این اپیلوگی که داره آخر داستان، اون قسمت آخر هم بازور یه چیزی به ما میگه که اصلا توقعش نداریم. من این تیکر رو اسپویل نمی کنم که اگه یه روزی ترجمه شد یا خواستین انگلیسی آلمانیش رو بخونین دیگه خیلی هم دیگه اسپویل نشده باشه. خب این که چرا اسم کتاب شده کایروس، من این توضیح هم بدم. کایروس اسم خدای یکی از خدایان یونان باستان هستش، میشه the god of the right or critical moment، یعنی یک زمان حیاتی و یه زمان خوششانس هستش. خود هانس توی داستان موهاش مقدار اومده بود جلوی صورتش، این همین چیزیه که این خدا، والا عکسش رو من اینجا میذارم، این خدای باستانی تیک از موهاش جلوش بود. و آخرای داستان که دیگه رابطه داره خراب میشه، هانس یه جایی، این ریزکاری تو کتاب خیلی زیاده، من فکر کنم که دوباره کتاب رو بخونم، با اینکه فکر میکنم یه جاییش دردناکه ولی ریزکاری خیلی جالبه. دیگه آخرای که دش رابطهشون به هم میریخ، این موه سر جاش وا نمیستاد و میگفتش که هانس حواسش نبود، مو رو به سمت اشتباهی تا میکرد میذاشت این ور، یعنی دیگه اون هپی مومنت، اون لاکی مومنت انگار توی رابطه اینا از بین رفته بود. شخصیت های خیلی زیادی هستن توی داستان که ازش اسم برده میشه، از هرمن گورینگ و ارنست بوش و اینها رسیده تا پوشکین و نمیدم نویسنده و شاعرای مختلف، از برخت به خصوص برتولد برخت خیلی صحبت میشه. جملات خیلی که قشنگ هم کتاب داره، میگه که مثلا واس دی اینه جنراسیون فرگسن ولته لگت سیخ آلز تابو آخ نوخ آف دی نکسته، یعنی اون چیزی که یک نسل میخواسته فراموش کنه اون چیزی بوده که نسل بعدی تابو بوده، مثلا یه چیز ممنوعی بوده که در موردش نباید صحبت میکردن. یه قسمت کتاب که من فوق العاده ازش خوشم اومد، این تیکر رو من دوست دارم بگم که یه مقدار در مورد محتوا و صحبت که تو کتاب میشه. هانس یه جایی داره با کاترینا صحبت میکنه و میگه که چقدر سخته که آدم بخواد در مورد همه چیز همزمان فکر کنه، اینکه بیاد ذهن خودت رو پرتاب کنی از حال به بیرون و به همه چی از بیرون نگاه کنی، و فقط به این از این طریق هستش که آدم میتونه همه چیز رو درک کنه، میتونه به واقعیت پی ببره اون جوری که هست، احساسات خودش رو
بندازه دور. اون احساسات مثل یک چسبی هستن که اگه حواسش نباشه میتونه چشمای آدم رو ببنده، تمام افکار آدم رو تحت تأثیر قرار بده و خودش رو انسان نهایتاً باید از این زندگی لعنتی قرن بیستمی بکشه بیرون. در کل بخوام بگم کتاب قشنگ زیبای لذت بخشی نیست، ولی کتاب پریه، یعنی خیلی چیزا یاد میگیریم در حین خوندن و آدمو خیلی به فکر وامی داره. یعنی بعد از اینکه کتاب تموم میشه میشه روزها در موردش فکر کرد. اگه میتونین کتاب رو به انگلیسی یا آلمانی بخونین حتما توصیه میکنم. تا کتاب بعد.